درود خدمت عزیزان بیننده چنل آموزش به مجازی. خوش آمدید در ویدیو جدید. در این ویدیو میخوایم به شما یک سایت را معرفی کنیم که هر متن انگلیسی دانه و دستنویس انگلیسی تبدیل کنه. قبل از او از شما خواهش میکنیم که یوتیوب آموزش به مجازی را سابسکرایب کنید، اشتراک گذاری کنید، ویدیوها را آموزش مستفید چند و ویدیوهای مختلف میخوایم اپلود کنیم در آینده نزدیک. الان با این ویدیو آموزشی میکروسافت در حال اپلود هستیم. سایت که ما میخوایم معرفی کنیم سایت Calligrapher.ai. www.calligrapher.ai یک سایت مبتنی برای شما هستید. هر متنی که شما نوشته میکنید براتون چه میکنه؟ تبدیلش میکنه بعد دستنویس. او دستنویس شما میتونید تبدیل دانلودش کنید به صورت SVG و استفادهش کنید به یک تصویر. و این تصویر میتونید چی کنید؟ استفاده کنید. مثلا این ما نوشته کردیم بجای و متن ما تبدیل کرده و دستنویس که welcome to virtual account. هر روز یک سایت مفید را برای شما آموزش خواهیم داد. امیدوار هستم که استفاده کنید، استفاده کنید، اشتراک بگذارید و ما را همراهی کنید تا موفقانه آموزش های مجازی ما را اندازی کنیم و بتوانیم منظور خدمت 15 دنیا شویم. سپاس. امیدوار هستم حمایت